چطور اون صاحبخونه جرأت کرده جانانو با یه بچه بیرون کنه؟ باید تقاص این کارو پس بده. تصمیمای عجولانه همیشه باعث میشه یه مصیبت جدید به بار تو بیاد. چرا متوجه نمیشی؟ من تا جانان و عایشه رو نبینم آروم نمیشم. زود باش بهش زنگ بزن. دستگاه مشترک مورد نظر هنوزم گوشیش خاموشه. یه لحظه صبر کنید، احتمال داره که رفته باشه خونه برادرش. برادرش؟ حق با تو اسکندر. ممکنه رفته باشه خونه برادر ناتنیش. بهش زنگ بزن.